علیکم. سلام علیکم. بفرمایید بفرمایید. بعد سلام و ادب و احترام. بنده زینب بشیر جعفرزاده هستم، حافظ کل قرآن کلا. پدر کجاست؟ من پدرم محمود الحسن. چند سال پدر ندیدی؟ یعنی از کی پدر رفته و دیگه ندیدی؟ 1 سال و نیمم. آخ، یعنی تصویری از پدر الان تو ذهنت نیست هست؟ حتما نه. نیست. ولی خب عکساشو دیدی؟ آره. کجا رفته بود برای جنگ؟ کجا مخفی بود؟ سوریه. منم باید برم